سلام دوستان گلم. امروز شما به آشک دعوت هستید. یک دزای خوشمزه با دو لحاف متفاوت که طعم فوق‌العاده دارد. این آشک به سبک مزار است و مطمئن هستم که از طعمش حتما لذت میبرید. پس بیایید با هم این غذای بی‌نظیر را درست کنیم و از لحظات خوشی که با هم داریم لذت ببریم. شروع میکنیم با اولین لحاف روی آشک که ترکیب روغن زیتون با سبزیجات می باشد. 2 دندانه سیر رنده شده را که قبلا آماده کردیم اضافه میکنیم. 100 میلی لیتر روغن زیتون را داخل تخم‌پزی میریزیم که کمی گرم شود. و حالا این حتیه ها را اضافه میکنیم. پودر تخم گشنیز، شوید یا شبت، جعفری، نعنا، زردچوبه که همش یک قاشق چایخوری می باشد و نیم قاشق نمک هم اضافه میکنیم و میگذاریم این ادویه ها چند ثانیه داخل روغن سرخ شوند. به 200 میلی لیتر آب اضافه میکنیم و اجازه میتین 5-6 دقیقه به حرارت متوسط بجوشه که خوب همه طعم مواد با هم ترکیب شوند. عطرش که دیگه عالی شده. فقط میگذاریم آرام بجوشه. حالا وقت لحاف دوم می باشه که این لحاف با بادنجان رومی تازه می باشد. 2 دندانه سیر ریز شده را هم اضافه میکنیم. 100 میلی لیتر روغن زیتون را داخل تخم‌پزی میریزیم که کمی گرم شود. و بعد از آن 5 عدد بادنجان رومی خرد شده را اضافه میکنیم. می توانید از بادنجان رومی کنسرو یا آماده هم استفاده کنید. همون با تازه مزه عالی تر دارد. حالا نیم قاشق چایخوری نمک، زردچوبه، پودر مرچ دولمه و پودر گشنیز اضافه میکنیم. برای طعم بیتر 2 یا 3 قاشق فضاخوری پیاز سرخ شده هم اضافه میکنیم. چند دقیقه میگذاریم پخته شود. هر 2 لحاف آماده است و حرارت را خاموش میکنیم. قبل از آماده شدن آشک می توانیم آن را برای چند ثانیه دوباره گرم کنیم. حالا وقت آماده کردن خمیر می باشد. به 1 عدد تخم مرغ متوسط، 1 قاشق غذاخوری نمک و 200 میلی لیتر آب معمولی نیاز داریم. حالا نصفش را اضافه می کنم و همه مواد را مخلوط می کنیم. سپس 500 گرم آرد ساده اضافه می کنیم و آن را از علک ربط می کنیم تا گلوله نشود. حالا 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون اضافه می کنیم. حالا با اضافه کردن آب باقی مانده خمیر را درست می کنیم. می خواهم بگویم که تخم مرغ را اضافه کردیم چون باعث نرمی خمیر می شود و از پاره شدن خمیر و باز شدن آشک‌ها در آب جلوگیری می کند. نگران نباشید، طعم تخم مرغ اصلاً در خمیر نمی ماند. حالا خمیر را برای 20 دقیقه استراحت می دهیم. روی آن را می پوشانیم که خشک نشود. حالا برای پر کردن آشک‌ها به 400 گرم لیک یا گندنه نیاز داریم. من آن را با کارت میده کردم، اما شما می توانید به میکسر هم میده نمایید. حالا آماده شد. این حتویه ها را اضافه می کنیم.
یک قاشق چایخوری پودر تخم گشنیز، یک قاشق چایخوری مرچ سرخ خشک، نیم قاشق چایخوری مرچ سیاه و یک قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم. همچنان نصف پیاله گشنیز تازه خرد شده هم با آن اضافه میکنیم. یک قاشق چایخوری روغن زیتون اضافه کرده همه مواد را خیلی خوب مخلوط میکنیم. فشار میدیم که نرم شود. این کار باعث میشه که آشک ها نترکد و هم مانع باز شدن در وقت پختن میشود. حالا بعد 20 دقیقه خمیر به 2 حصه مساوی تقسیم میکنیم. این طوری باز کردن آن راحت‌تر میشود و همچنان شما می توانید آن را به 4 حصه تقسیم نمایید. مثلا برای کسانی که به انبار کردن خمیر راحت نیستند که تمرین زیاد ندارند، به انبار کردن خیلی خوب است. بعد زوالا کردن 10 دقیقه دوباره استراحت میدیم. این باعث نرمتر شدن خمیر میشه و راحتتر انبار یا نازک می شود، چون خمیر آشک کمی سفت است نسبت به خمیر بولانی. بعد از 10 دقیقه یکی از زواله‌های خمیر را گرفته و شروع به باز کردن آن میکنیم. حتما زواله دیگر را میپوشانیم که خشک نشود. اول با یک دستپرده بزرگ شروع میکنیم. از آرد زیاد استفاده میکنیم که کار باز کردن خمیر را راحت‌تر میسازد. وقتی به این شکل بزرگ شد، از آشگاز یا اخلو یا وردنه بزرگ استفاده میکنیم. دوستان عزیزی که میپرسن که از کجا میتوان این آشگاز را خرید، این را در فروشگاه های ترکی و افغانی پیدا کرده میتوانید، یا اگر اینجا پیدا نکردید میتوانید از یک پایه میز یا تخت بچه استفاده کنید. وقتی باز کردن خمیر از آرد زیاد استفاده میکنیم، همیشه از یک نقطه باز نمی کنیم. از هر طرف خمیر رول کرده باز میکنیم. با این روش خمیر یکسان و یک برابر انبار و نازک می شود. اگر همیشه از یک طرف خمیر بار بار تکرار کنیم، خمیر دایره هم نمی شود و یکسان انبار نمی شود. هرچی خمیر را نازکتر کنیم، آشک ما سریعتر پخته می شود و طعم عالی هم داره. اما زیاد نازک نمی کنیم خمیر را، چون در وقت جوشیدن آشکا باز می شود. و حالا خمیر ما به این شکل آماده است و آرام آرام به این شکل برش می زنیم. دوستان عزیز، خمیر انبار کردن یا نازک کردن با دست خیلی آسان است، منتها کم تمرین و عادت کار دارد. حالا میخوام این برش های نامنظم به هم بچسبانم تا بتوانم از آن آشک درست کنم و هم خمیر ما ضایع نشود. فعلا خمیر و مواد داخل را آماده کرده. حالا وقت آماده کردن آشک است. آن را به این شکل درست میکنیم، چون این شکل مخصوص آشک و سبک مزار می باشد. هنگام درست کردن آشک را کاملا اطرافش محکم می چسبانیم که در وقت جوشیدن باز نشود. همچنین خمیرای نازک شده را در لای تکه میگذاریم که قاق خشک نشه، چون اگر خشک شدن دیگر نمیتوانیم با اونها آشک درست کنیم.
ما به لذت بردن از یک بشقاب فوق‌العاده آشک نصیب می شویم. حالا وقت جوشاندن آشک است که به 2 لیتر یا 2.5 لیتر آب نیاز داریم که 1 قاشق غذاخوری نمک و 2 قاشق غذاخوری روغن به آن اضافه می کنیم. آب را میگذاریم 2-3 دقیقه بجوشد. این کار مانع باز شدن آشک‌ها می شود. اگر دوست داشتید می توانید 1 قاشق سرکه سیدان به آن اضافه کنید. این کارم سرکه هم مانع باز شدن آشک‌ها می شود. حالا آشک را با آب جوش اضافه کرده و حدود 8 دقیقه میگذاریم بپزد. زمان پخت آشک بستگی به ضخامت خمیرشون دارد. اگر ضخیم‌تر باشد دیرتر پخته می شود. اگر نازک باشد زمان کمتر نیاز دارد. فقط بعد از 6 دقیقه یکی از آشک‌ها را برداشته و امتحان نوشیجان کنید، ولی مراقب باشید چون خیلی داغ است. خودم چندین بار سوختم. چون من عاشق غذای حمیدی هستم، یقین دارم آشک واقعا علاقمند زیاده دارد. آخرین مرحله سریع آماده کردن ماست آشک می باشد که با 500 گرم ماست ساده، 2 دندان سیر رنده شده و 1 مقدار نمک نیاز داریم. اما مواد را با هم مخلوط می کنیم. حالا همه چیز تمام شده و وقت آن رسیده که آشک را به گودی بکشیم. لطفاً از این صحنه لذت ببرید و من می خواهم از این فرصت استفاده کرده دوباره از شما برای نظرات و پیام‌های پرمحبتتان تشکر کنم. از صمیم قلب سپاسگزارم از همه دوستانی که وقت گذاشتن و ویدیوی قبلی را پسندیدن و نظر دادن. خیلی ممنونم. حمایت‌های شما برای من ارزش زیادی دارد و می خواهم در این ویدیو به چند پیام‌های پر محبت شما جواب بدهم. و علیکم السلام خواهر عزیزم. خیلی خوشحال شدم که پیام شما را دیدم. واقعا از صمیم قلب از شما ممنونم که همیشه از من حمایت کردید و کامنت های خوب گذاشتید. شما اولین کسی بودید که سالها پیش اولین کامنت را در کانال من گذاشتید و از همان وقت تا حالا همیشه در یادم هستید. این محبت ها و حمایت های شما برای من خیلی ارزشمند است و امیدوارم همیشه در پناه خداوند مهربان باشید. برایتان آرزوی خوشبختی و موفقیت میکنم در کنار فامیل عزیزتان. تیر ملنا ګرانه خور جانې، الله دې په خپل رحمت کې در سره او هر څه دې ښه وي. خیلی ممنونم خواهر عزیزم. خوشحالم که ویدیو را پسندیدید. اگر درست کردید حتما خبر بدید که چطور شد. محبتتان دلگرمی بزرگی است. خدا همیشه خوشی نصیبتان کند. Thank you so much for your sweet words. I'm truly touched by your support and so happy to know my videos are helping you. Your kindness and encouragement mean everything to me. I'm so grateful to have you as part of this community, and I'm honored that you're sharing my channel with your friends. Lots of love to you.
خوب، ویدیو تمام شد. امیدوارم از دیدن این آشک لذت برده باشین. تمام مواد لازم به صندوقچه معلومات یا دیسکریپشن باکس موجود می باشد. اگر این ویدیو را دوست داشتید لطفاً لایک کنید و عضو کانال شوید. نظر و پیشنهادهایتان را در کامنت ها بنویسید و وقت آشک با دو لحاظ متفاوت که طعم فوق‌العاده دارد روز کردید حتما با ما به اشتراک بگذارید که طعمش چطور شده و فراموش نکنید که زنگوله را فشار دهید تا هیچ ویدیوی جدید را از دست ندهید. ممنون که با من بودید. تا ویدیوی بعدی خدا حافظ همه دوستان میربان.